بر شما هموطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز روز دوشنبه است، 23 دسامبر، برابر با 2 دی. این چیزها رو بنده بلد نیستم، جورا میگوید. خدمتتون عرض میکنم که در روزهای دوشنبه در باب کجروی های فکری، منطق های غلط که ما رو به این روزگار افکنده است، یعنی مغالطات، صحبت کرده ایم و در واقع یک استشهادهای تاریخی هم کرده ایم. اینها ببینیم حالا امروز چه میکنیم، پیرو به اون چه در هفته پیش گفتیم. اجازه بفرمایید که یک غزل حافظ رو من بخوانم. باز کردم، این غزل آمد: ما معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه‌اش دراز کنید. خب ببینید، کار شاعر بیشتر در ذوقه، کار شاعر خلق هنره، منطق الزاماً درش نیست که ما حالا بخوایم حافظ تصحیح کنیم به جای قصه بگوییم وصله. میگیم آقا وصله چیه دیگه؟ میگه نه، وصله شما نمیدانید، ما علما خیلی واردیم آقا جان. وصله یعنی موهای اضافی بوده که خانم ها که موشون کوتاه بوده گره می زدن و بعد این دراز می شده. آخه این که چه حرف لاتعالیست، آخه شاعر که به این چیزها فکر نمی کنه که. یا فرض کنید که سعدی می فرماید که هر بیشه گمون مبر که خالیست، باشد که پلنگ خفته باشد. نخیر، پلنگ در بیشه زندگی نمی کند، بنابراین اینجا بودد هر پیسه گمون مبر نهالیست. حالا ببینید چه آدم بیزوقی باید باشه، چه آدم ناشاعری باشد که مثلا بیشه رو با اون تجسم بیشه و اینها بیا بکنید پیسه و نهالی و بقیه غذاها نشستن روش و همه چیزهایی که به نشستن روش مربوط می شود که منطقی بشود. مرحوم فروغی مرد بزرگی بود، دانشمند بزرگی بود، اما زیادی از حد منطقی شده بود. رفته بود این عرض کنم که تاریخ فلسفه در اروپا رو خونده بود و زیاد از حد منطقی شده بود. تصحیح که میکرد از این خطاها مرتکب میشد، معلوم زکاء الملک. و سعدی میفرماید به دست آهن تفته کردن خمیر، به از دست بر سینه پیش امیر. گفت نخیر، ببینید این آهن که غیر ممکن است به لحاظ منطق، بنابراین بایستی بگوییم به دست آهک تفته کرد. مثل که سعدی آهک می ساخته تو حمام ها، اونجا نوره می ساختن اون پشمشتا. این تجسم، یعنی تصویر زیبایی که سعدی می خواد بدهد با این اغراق زیبا، تبدیلش کنیم به یه چیز کثیفی که بگوییم این منطقیه و به سعدی یاد بدهیم چگونه شعر بگوید. حافظ هم اینجا می گوید آقا معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه‌اش دراز کنید. حالا استدلالشون هم این است که خب قصه که میگوییم که شب کوتاه میشود. این چیزای منطقی در حیطه هنر راه ندارد. کمال و جمال مایه هنر است و شعر برترین هنرهاست، شعر و موسیقی. این است که ما در این دوره 50 سال اخیر که همه ماشاءالله حافظ شناس شدن، از سیخ و سنبه رو برداشتن دنبال حافظ، از اینجور بیذوقی ها و عجیب غریب دیده ایم و میبینیم و چاپ زدن و منتشر کردن و اینقدر هم رود درازی در باب حافظ کردن که خود حافظی بیچاره در این گرد و غبار به طور کل گم شد. که گم شد، روزگار قدیم مردم حافظی داشتن میخواندن، آقا خیلی هم خوب بود. عرض میشود که حالا عرض شود یه 4 تا غزل اضافی همش وارد کرده بودن، ولی نه دیگه تا این حد وصله. خیلی خوب، معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه‌اش دراز کنید. حضور خلوت انس است و دوستان جمعند، و ان یکاد بخوانید و در فراز کنید. فراز کنید یعنی ببندید، فراز. احتمالاً فراز کردن در، چون در لولا میچرخه بسته میشه. در روزگار قدیم درهای بزرگ لولایی بود که در بلند میشد و بسته میشد، یا پایین میامد و بسته میشد. در دروازه ها رو از بیزن بلند میشد و بسته میشد، بعد
پشتش دم و دستگاهی داشت که بسته میشد. در فراز کنید. بله، حضور خلوت انس است و دوستان جمعند و ان یکاد بخوانید و در فراز کنید. رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید. این اهل راز مثل که حافظ در موسیقی رمز عشق رو میخوانده است، چندین بار به این مطلب اشاره دارد. به کوی میکده یارب سحر چه مشغله بود، که جوش شاهد و ساقی و شمع و مشعله بود. بعد میگوید که حدیث عشق که از حرف و صوت مستغنی است، به ناله دفونه در خروش و ولوله بود. یعنی حدیث عشق رو که نمیشود به حرف گفت، نه به صوت گفت، نمیشود نوشت. هرچه گویم عشق را شرح و بیان، چون به عشق آیم خجل باشم از آن. چون قلم اندر نوشتن میشتاف، چون به عشق آمد قلم بر خود شکاف. مولانا هم همچی تعبیری دارد که گفتنی نیست، عشق توضیح دادنی نیست، به صورت رمز از موسیقی حافظ الهامش عشق میگرفته است. اینجا هم همین رو میفرماید که رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید. اشارش هست به موسیقی و الهان موسیقی. حالا گفتنید که هرچه دارای زیبایی است و هرچه در واقع خلقت هنری است رو این اهریمنان عمامه به سر که از کارخانه فیضیه قم تولید می شوند و ما امیدوار هستیم به ریش پرخون حبیب بن مظاهر که یک روزی ما ملت ایران بتوانیم این اهریمنان آدمخور رو بازگردانیم، کلهم اجمعین در همون فیضیه و اطرافش دیوار بکشیم، اینها بگذاریم هرچی دلشون میخواهد بگویند. اینها با اون چه دارای جاذبه هنری است و اون چه دارای لطف است و اون چه انسان رو به نشاط میرساند و اون چه ابواب جدیدی از معرفت بر انسان میگشاید، اینها دشمنان سوگند خورده اون پدیده هستند. حالا اون پدیده فلسفه باشد یا موسیقی فرق نمی کند، رقص باشد یا مجسمه سازی، سینما باشد یا تئاتر فرق نمی کند. این جانوران عجیب جانورانی هستند. غریب حیواناتی هستند. البته به بچه ها یاد بدهید، اینها رو معرفی کنید. ایران ما در خطره، کلیت این فرهنگ در خطره، تمام سلول های این فرهنگ در سر تا سر ایران زمین از شمال آذربایجان تا جنوب بندر عباس، سیستان و بلوچستان در خطر فساد این اهریمنان هست که چیز سالم بر جای نگذارن. این است که در خانواده، در خانه، توسط مادران، پدران، اینا حالا شنیدم که فیضیه رو میخوام بکشن در مدارس هم آخوندی بکنن و اینها. دلیلش هم خدمتون خواهم گفت، پیرو به همون الینیشن که خدمتون عرض کردم، یعنی غریب شدن و از خود خالی شدن، این هم در همون راستاست، خدمتون خواهم گفت. باری بله، رباب و چنگ. این رباب ساز موسیقی است. دو جور رباب ما داشتیم. عرب رباب میگوید. یک رباب آرشه‌ای بوده است و رباب مزرابی. و به لحاظ تاریخی، از نظر تاریخ موسیقی خدمتتون عرض میکنم، در روزگار هارون الرشید که بزرگترین خلفا بوده است و فرزندش مأمون که بزرگترین شخصیت های عرب بوده به لحاظ گسترش معرفت، و استاد طوس در حق او سخن بلندی دارد که چو مأمون جهان روشن و تازه کرد، خور روز بر دیگر اندازه کرد. اینها تشکیلات موسیقی در دربارشون بود و اینها، و اسحاق موسلی و ابراهیم پدر او بودند. باری داستانش خیلی مفصل هست، من فقط اشاره کوچیکی میکنم.
راه زریاب کبیر معرفی میشه بعد به خدمت هارون که یک دوئتی بنوازن با هم با اسحاق. بعد صدای ساز این زریاب گوش هارون رو گویا گرفته و گفته است بذارید این جوان تنها بنوازن، و بعد گفته است از این بعد این جوان را بیاورید به دربار و برابر اون چه ابوالفرج اصفهانی به ما گزارش میکند موسلی تهدید کرده است و زریاب رو که فردا از بغداد میروی، چون موضوع حسادت بود و رقابت بود و موضوع پول بود و همیشه روزگار یک جور بوده باری، و اون میرود به کجا؟ به اسپانیا، جایی که بازمانده امویان بودند و حکومتی داشتند و خود خلیفه پیشواز آمده و چنین و چنان در سرتان ندهم. و این رباب آرشه‌ای و سازهای دیگر که زریاب با خود برده اونجا و مدرسه موسیقی درست کرده وارد اروپا شده. بسیاری بر این هستند که ویولون از روی رباب که ما رباب میگوییم طراحی شده است، که البته حالا یونانی ها میگوید نه خیر، از روی کیتاراست، یک کیتارای ساز یونانی، حالا هر ملتی میخواد صاحب ویولون باشد. بعض مورخان موسیقی هم میگویند که رباب پدر ویولون است. حالا رباب چنگ ساز دیگری است که ابداع اختراع آن. این تاریخ موسیقی شیرین ترین تاریخ هاست، اگه فرصتی شد عمری باقی بود اینها خدمتتون تا اونجایی که حد من هست خدمتتون عرض خواهم کرد. این چنگ در بابل کش شده، در ایران توسعه یافته، یکی از سازهای مورد علاقه ایرانیان بوده. چنگ ای چنگ پرده های سپاهانم آرزوست، و ای نای ناله دل سوزانم آرزوست. ای باد خوش که از چمن عشق میوزی بر من گذر، که بوی گلستانم آرزوست. مولانا فرمود در همه اقطار ایران این چنگ نواخته میشده تا آخوندا پیدا شدن، آخوندای شیعه، همین اهریمنان، آدم خوران، خونخاران، بله فرقه زاله آخوندیه، اینها رو تخریب کردن و از میان برداشتن. بنابراین عرض کنم سازهای بزرگ مثل رباب و چنگ و اینها منسوخ شد در دوره صفوی، تا قبل از صفوی هست، ما آدرسش داریم، نشانه ها و کتابش داریم در کارهای صفی الدین ارموی و خواجه عبدالقادر مراغی. اینها چیزهای فرهنگی ماست، اینها چیزهای گرانقدر ماست، نه نفت و نمیدونم زغال سنگ و این چیزها. اینها رو باید نگهداری کرد و بهش توجه کرد. خب رباب و چنگ به بانگ بلند میگویند که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید به جان دوست، که غم پرده بر شما ندرد گر اعتماد بر الطاف کار ساز کنید. میان عاشق و معشوق فرق بسیار است، چو یار ناز نماید شما نیاز کنید. نخست موعظه پیر صحبت این حرف است، که از مصاحب ناجنس مثل آخوند و بچه آخوند، پاسبازدار چاقوکش و اطلاعاتی، که از مصاحب ناجنس احتراز کنید. هر اون کسی که در این حلقه نیست، یکی از مشهورترین ابیات زبان پارسی است. هر اون کسی که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر او نمرده به فتوای من نماز کنید. این کسی عاشق نیست زنده نیست. هر اون کسی که در این حلقه نیست زنده به عشق، بر او نمرده به فتوای من نماز کنی. و اگر طلب کند انعامی از شما حافظ، حوالتش به لب یار دلنواز کنی. به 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 به، شاهکار هنر. در هیچ ادبیاتی چنین غزلی گمان نکنم که یافت شود. خب خدمت شما عرض کنم که وضعیت ما دوستان خطرناک شده، خیلی خیلی خطرناک شده. یعنی هرچه روزگار سیاه آخوندی سیاه‌تر می شود، ما آزادی خواهان پشیمان‌تر می شویم از آزادی.
نامیتر میشن به آزادی. یادگار روزگار استبدادی رو با آه و فغان یاد میکنیم، با حس فقدان. ببینید که به چه روزی افتاده ایم ما و چه بی ارزه ایم ما و چه ناامیدیم ما و چه گمراهیم در این شب تاریک بی پایان این استبداد حاکم بر ایران، که حالا کار ما به اونجا رسیده است که تکریم استبداد میکنیم، ای داد بر من، تعظیم استبداد میکنیم که آقا عجب استبداد چیز خوبی است اگر که آخوندی نباشد. به به از استبداد، چه اشتباه میکردن آقا این آزادی خواهان مشروطه و این همه دلاوران سترگ که جانشون رو در راه آزادی دادن اینها. حالا ما فرزندان بی ارزه اونها، چون ارزه دوست داشتن هم رو نداریم، ما همه از هم بیزاریم متاسفانه ما ایرانیان. یعنی هنوز این راز عشق و رمز عشق رو که سعدی به ما تعلیم داد و حافظ به ما تعلیم داد، اینها رو نیاموختیم که چگونه میتوانیم با هم ارتباط برقرار کنیم، چگونه با هم سخن بگوییم. بزرگترین عیوب ما یکی هم آن است که با هم سخن نمیگوییم، ارتباط نداریم و این ارتباط ها از هم گسیخته است و ما رو آخوندها روز به روز مایوس‌تر کردن، اونچنان که نمی‌نشینیم و استبدادها رو با هم مقایسه میکنیم، راهی به آینده نمیبینیم، استبدادهای گذشته رو مقایسه میکنیم، میگوییم یادش بخیر عجب استبداد قشنگی بود. آقا استبداد قشنگ وجود نداره پدر جان، استبداد همینه. ملت بزرگ ایران این همه داستان بر او گذشته و این همه کارهای شگرف از او سر زده و این همه دشمنان بزرگ رو منکوب کرده و از میون برداشته و باز راه خود رو پیدا کرده و هویت خود رو حفظ کرده. حالا من میبینم بعض این روشنفکرانش آقا ما اشتباه میکردیم، با استبداد مبارزه میکردیم، غلط کردیم، ببخشید، پوتینامون پول گل میکنیم به گردنمون میاندازیم، در هر جا که شما بفرمایید پاپاپتی میاییم اونجا میگوییم آقا ما غلط کردیم با استبداد مبارزه میکردیم. نه، پیداست که شما مبارزه درستی هم نبودی، اگر مبارز بودی امروز به غلط کردن نمیافتادی، حرف مفت میزدی، حالا پشیمان شدی. لابد تصور من این است. آدم تعجب میکنه، واقعا آدم تعجب میکنه که چگونه ممکن است که در این عصر این دوره انسان خلاف در واقع اون چه در ذات آدمی مرکوز هست و کاملا طبیعی است، آزادی امر کاملا طبیعی است، حقوق انسانی امر کاملا طبیعی است، این رو نفی بکنیم به نفع این که فلان استبداد از فلان استبداد بهتر بود و جستجوگر یه جور استبداد باشیم. ما که اهل عمل نیستیم که پدر جان، یه روز گفتم حداقل خواب آزادی ببین پدر جان، شبا خواب آزادی ببین، صبحا برای ما تعریف کن، رویاشه که میتونیم داشته باشیم. این هم یک چیز شگفت انگیزیست که بنده شنیدم اینجا و اونجا و خیلی خیلی باعث حیرت مخلص شده است. یک، اما در داستان الینیشن، یعنی بیگانه شدن، و موضوع این عرب ها که آمدن مملکت ما و این آخوندها، چون داستانه بیگانه سازی ما با خود ما ادامه دارد، من لازم می دانم یک اشارت تاریخی به این قضیه خدمتون بکنم، و اون این که وقتی که اینها راه افتادن، این دزدان مدینه و با قرآنشون و اسلامشون و این تشکیلاتشون راه افتادن، اینها مردم رو با خودشون بیگانه کردن، یعنی ظرف از مظروف خالی شد، مصر از مصریتش تهی شد، دیگه هیچ مصری نمیداند مصر چه چیزیست، کجا بوده، چگونه کشوری بوده، به چه زبانی میزیسته، چه آداب و سننی داشته. بیگانه شدن، تبدیل شدن به عرب. حالا بنده عرض نمی کنم عرب خوب است عرب بد است، اینها نیست، آدم و آدم هست. هر کسی هم مسئول اخلاق و رفتار و کردار خودش هست. این است که ما جمع هم هرگز نباید ببندیم، قضاوت هم نه هرگز نباید بکنیم، تعمیم هم نباید بدهیم، اینا اصلا با روشنفکری سازگاری ندارد اینجور کارها.
باری مصر، مصر از مصریتش تهی شد، کما اینکه همین کشور لبنان و همین سوریه اینا تمدن‌های قدیم بودن، فینیقی بودن، و همین عراقی ها اینها خالی شدن، اگر چیزی داشتن نمیدونستن اینا فراموش شدن، اینا به خود بیگانه شدن، از خود بیگانه شدن، یه چیز دیگری شدن. اگر دقت کرده باشید بین همه اینها تنها چیز مشترکی که هست چه چیزی است؟ دو چیز است: زبان عربی، آیین اسلام. هیچ چیزی از بابل و مدنیتش و سننش و آدابش بر جای نیست، همچنان که از سنن آداب مصر قدیم حتما آداب و سنن داشته، حتما زبان خودش داشته، حتما یک کشوری بوده است بسیار نیرومند. اینا هیچی نیست. و آمدیم سر ایران عزیز ما. ایران ما ریشه دارتر و عمیق‌تر بود. پیش از این هم خدمت شما عرض کردم که دو کشور اسپانیا و هندوستان به واسطه استخوان‌بندی نیرومند ایدئولوژیکی که داشتند، اینها بر نتافتند این داستان رو، دیدن عناصر ضد انسانی و بسیار عقب افتاده در اسلام هست، ضمن این که عناصر خوب هم البته درش هست، اما دیدن اون یکی میچربه. یعنی گام نخستین خودی و غیر خودی کردن جهان بشری است. گام نخستین پس دانستن زن هاست. شما فکر شما کنی در گام اول زن ها پستن، خیلی خوب، این جامعه بشری، این 50%. بعدش اونها هم که مسلمان نیستن کافرن و سلام. یعنی میخوام خدمتتون بگم که عرض شود که بر نتافتن. خلاصه مطلب که جامعه اسپانیا در روزگار فردیناند و بانو ایزابل و هندی ها، هزار سال شمشیر این قاضیان اسلام بر بالای سرشون بود و قتل عام میکردن که اینا رو مسلمون کنن و نشدن. امروز هم هندوستان کشوری هندوست، گرچه حالا از کنم دیواری کشیدن و برادران مسلمان رو به این سو راندن، اما تقریبا تعداد جمعیت و اندکی کم و زیاد اون طرف هم هستن، زندگی میکنن، اما تعدادشون از 10% بیشتر نشد از این هزار سالی که اینا میکشتن و قتل عام میکردن و اینها نخواستن. بنابراین هندوستان از هندی بودنش خالی نشد هموطن، و اسپانیا اینها ریختن بیرون اینها رو. ما موندیم ایرانی ها که چه بکنیم، اینها نه توانستن ما رو یک سره خالی بکنن از خود، و عرض شود که و نه ما به طریقی که اونها میخواستن رفتیم. شما اگر نگاه کنید اصلا مسلمانی نوع ایرانی رو هیچ مسلمانی در جهان نمیپذیرد. یعنی عربستان سعودی که مولد اسلام هست و نمیتونم همه اتفاقات اونجا افتاده، همه نقشه اونجا کشیده، جبریل هر شب اونجا رفت آمد داشته، صلوات الله، صلوات الله، هر شب یه فکسی دستش بوده و میامده پایین، ببینیم که اسلامش اصلا ربطی نداره. باری اینها وارد که شدن شروع کردن به فرستادن جاسوس ها، آدم ها تو خونه ها، شریک کردن این بیابونگردان با آدم های بزرگوار ایرانی در منازل. اینها با کمال وقاحت و پررویی پیروزمندن بودن، شباب سه بعد از شب رو پشتمون اذان گفتن، در اموال شریک شدن و هزار کثافتکاری در این مملکت کردن، تا حدودی توانسته بودن ناحیه عراق رو، اون چه ما عراق و ناحیه کوهستان میگوییم مثل قم و کاشان و اصفهان و اینها رو، در واقع بیگانه بکنن با خود. زبان عربی رو اونجا گسترش دادن، اینا نویسندگانشون عربی نویس بودن، اما خراسان است که به داد ما رسید. خراسان بزرگ که محل تولید دلاوران و گردن فرازان و ایران دوستان بوده است از روزگار قدیم، چه از روزگار اسکندر که دهاغین خراسان بودند که تومار حیات سلوکی ها رو در هم پیچیدن، و چه در روزگار عرب که همواره جنبش های اجتماعی علیه عرب برای استقلال این مملکت از خراسان بود، و زبان پارسی دری که امروز بزرگترین نشانه هویت ملی ماست در خراسان پیدا شد، و فارسی نویسان سترگ مثل حکیم طوس و دیگران نیز از خراسان آمدن. بنابراین اینجا خراسان هست که نگذاشت این ظرف از مظروف خالی بشود.
اجازه بفرمایید که من خواهش کنم سپهر یک آواز ایرانی برای ما پیدا کنن، حتما هم پیدا کردن، برای ما پخش کنن و همه ما منو جورا اینجا گوش میکنیم، شما هم در منزل ببینیم چه آوازی چه موسیقی است، تا برگردیم سر این داستان حزین، این داستان خیلی غم انگیز در این حال غرورآور به چند دقیقه دیگر. با درود بر شما وطنان گرامی، موسیقی ها رو عرض کنم که سپهر گرامی دوست عزیز من در اتاق فرمان انتخاب میکنن و پخش میکنن. این هم یک قطعه بود، آواز در بیات اصفهان. حالا این بیچاره اصفهان، اصفهان هم به ظلم شده است، من بیات اصفهان. اینها بیات میات نبوده، حالا من نمیدونم این بیات و نمیدونم دستگاه و اینا از کجا پیدا شده، اینا هر کدام اینا یک مقام های بسیار بزرگ و وسیع بوده، محتوای موسیقایی خاصی داشته که اینا در طول زمان به خصوص در دور صفوی گم شده و این چیز کوچیکی مانده. حالا بیات اصفهان شده است یک شاخه از دستگاه همایون. حالا بگذاریم از جور داستان ها، برگردیم سر موضوع. عرض کردم این منطقه کوهستان و عراق عجم اینها عربی نویس شدن و چه افتخاراتی میکردن به این عربی نویسی، و بعض اینها میرفتن روبرو آینه میستادن و میگفتن من ننگم میاد میبینم یه ایرانی میبینم اینجا، هر شبت که استاد روبرو این آینه، کاش من عرب بودم، اینقدر ما رو از خود بیگانه کرده بودن. اما اصالت این فرهنگ، بزرگواری هاش، دلاورانی که در این سرزمین میزیستن، خانواده های نجیب و بزرگ به ویژه در حیطه خراسان، اینها بر نمیتافتن این داستان رو، نه در واقع تسلط فیزیکی عرب رو بر میتافتن و نه تسلط فرهنگی که اینها در جستجوس بودن بر میتافتن. این است که طرح پیدایش زبان پارسی دری و کتاب‌های بزرگ و آدم‌های سترگ مثل ابوریحان بیرونی که آثار عظیم و شأن به زبان فارسی نوشتن، و بالاتر از همه حکیم فردوسی که در واقع به طور چگونه عرض کنم علل اطلاق بزرگترین شهروند این سرزمین است و علل اطلاق بزرگترین شاعر این سرزمین است، اینها آمدن و دوباره بازسازی فرهنگی بکنند. بازسازی فرهنگی کردن. حکیم فردوسی بزرگترین کسی است که کوشیده است و تا حد بسیاری در واقع توانا بوده است به این که مظروف رو به ظرف برگرداند، این بیگانگی رو از ما دور بکند و ما رو بر سر جای اصلی فرهنگی خودش در تداوم اون فرهنگ بزرگ گذشته به حیات آینده امیدوار بکند. از اون نامداران و گردنکشان که دادم سراسر از ایشان نشان، همه مرده از روزگار دراز، شد از گفت من نامشان زنده باز، چو عیسی منون مردگان را تمام، یکایک همه زنده کردم به نام. حالا فقط مقصود البته نام نیست، اما همه ویژگی های فرهنگی روزگار قدیم از نشست و برخاست و سخن گفتن و بزرگی ها و دلاوری ها و عرض می کنم که فضیلت ها در کتاب شاهنامه است. و این دیگه گفت که از هرمان شمس نیازی نیست که بنده اینجا حالا دوباره بخوام توضیحات بدم، یک جلد شاهنامه هم اینجا بنده آوردم با خودم، اگر لازم آمد بخشی از اون رو خدمتون بخوانم اگر لازم آمد. باری از اونجاست که مقاومت ها آغاز شده است از خراسان. عمر گفته است کاجی میان ما و خراسان آتش هستی. آتش هستی یعنی کاش آتش می بودی، کاجی یا کاشکی میان ما و خراسان آتش بود. میگوید که هیچ مسلمان به اونجا نیارستی شد، به خاطری که خراسان جایی بود که شمشیرها از غلاف بیرون آمده بود برای بیرون کردن این بیابونگردان و دزدان مدینه و اینها، پشت سر هم جنبش های خراسان. بله،
و جنبش های فرهنگی که اینا یکی پس از دیگری اتفاق افتاده است، پس از عرض کنم که دوره ای از کوشش های دلاورانه و قهرامیز، عرض کنم که ما فرهنگ داریم، کوشش های فرهنگی برای اینکه شخصیت بارز و متشخص ایرانی معلوم بشود و گم نشود در این گرد و غبار تاریخ و این ملت یک سره خود با خود بیگانه نشود. این فرهنگ سازان بزرگ نظیر حکیم طوس و دیگران که نامشان، یعنی لیست بخوام تهیه کنیم، به لیست خیلی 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 بلندی است، کسانی که به فارسی دری نگارش داشتن، حکیم ابن سینا دیگری است، حکیم عمر خیامی، ضمن اینکه اینا کارهای علمیشون رو برای که همه عرض می‌کنم که دانشمندان جهان اسلام بفهمند به زبان عربی تحریر میکردن، اما تألیفات فارسی هم داشتن. عرض کنم که در باب شاهنامه به خصوص، به محض که این اثر منتشر شده، همین اهریمنان که امروز هستن، دیروز هم بودن، اینها آمدند و گفتند این مردک، میدانید که نگذاشتن که جسد او رو در گورستان مسلمانان به خاک بسپارند، گفتن این مردک آمده است برای تحقیر شجاعان عرب، آمده است و شجاعت رستم رو، سرخاب رو برکشیده است. این خدمتتون باز که دوباره اشاره کردم، یعنی دشمنی با میتولوژی ایرانی و دشمنی با بزرگواری ایرانی و دشمنی با، عرض کنم که اون چه باعث غرور ایرانی بود و شخصیت او رو بازسازی میکرد، اینها در ذات اینها مرکوز است. نگاه کنید، همین آیت الله گلپایگانی، این همشهری ما، قصیده سروده که ما کافر نیستیم که بنازیم به اون کفر و زلالتی که قبل از عرب بود، ما زمین خوردگان و نمیدونم چی چیز اطرت چی هستیم و نمیدونم خاندان رسولیم و از اینجور حرفا. خب اینا بایستی انداختشون از مملکت بیرون. آقا اگه شما از مال ایرانیا رو میخوری، در ایران زندگی میکنی و در اونجا دزدی میکنی و رفاه تو از دست رنج مردم ایران زمین هست، خب تو تشریف ببرید همون عربستان، بریم مدینه، چرا نمیرید زندگی بکنی؟ شما که اینقدر نفرت دارید از این سرزمین، تشریف ببرید اونجا. اینا هنوز، یعنی به وضوح دیدم که این مصباح یزدی گفته است که بعض این حرفایی که آقایان میزنن مثل اعتدال اینا بوی غیر اسلامی میدهد، اگر چنانچه بر ما مهرز بشود که این قصی در کار است، ما شمشیرها رو روی عبا میبندیم. یه همچی چیزی، یا ابتدا شمشیر رو روی عبا نمیبندیم و اختیار میکنیم، بعد شمشیرامون رو روی عبا میبندیم. حالا آخوندم شده شمشیر زن برای ما. حالا چیز خنده دارم خدمتتون بگم، و اون این که این افغان ها که آمدن، محمود افغان و اشرف و اینا آمدن دور اصفهان گرفتن، اینا کسی نمونده بود که از این مدنیت دفاع بکنه، آمدن گفتن آقا این آخوندها مفت خوردن، یک عمری 150 سال مفت میخورن، اینا برن هم جنگ بکنن. یک تعدادی سپر و شمشیر اینا میگوین دادن به این، براشون ساختن البته آخوندها، که بدون جنگ. بعد رفتن و نرفته فرار کردن، چون اینا تعزیه دیده بودن که مثلا شمر با حسین که جنگ میکنه، از کنار حسین رد میشه، آرام این خنجرش آرام میزنه به کنار سپر حسین. فکر کردن این جنگ این شکلیه. رفتن گفتن آقا این افغانه جنگ بلد نیستن، من سپر میگیرم مقابل روش میزنه به قوزک پا، من سپر دستم میزنه به گردنم. آقا این که نشد جنگ، که سپرها رفتن فرار کردن، اینم جنگ کردنشون بوده. باری اینها به مخالفت با اسطوره های ایرانی از همون ابتدا برخواستن، امروز هم نشانهاش کاملا هست. بی توجهی که به در واقع این یادواره استاد طوس، این مقبرش، پاک کردن اون تصاویری که نقاشان ایرانی بر اون دیوارها کرده بودن در مشهد، این حالا گفتم تنها ننگی که در خراسان هست وجود حضرت رضا علیه السلام هست. ایشون باز واقعا در بقیه تشریف داشتن، حالا دیگه مثل اجداد بزرگوارشون، حالا قبرشون صاف کرده بودن و هیچی، حالا آمدن اینجا سرزمین ما
ببینید چه داستانی در واقع بخش مهمی از بزرگواری های خراسان ناپدید شده به واسطه وجود ایشان. اگر قرار است ما یک ملتی باشیم و به توانمندی های خود بنازیم و بزرگان خود رو ارج بنهیم، اینا نمیگذارن. هر جا یک سیدی یه جای به خاک هست دیگه، در اون محبته دیگه هیچ کس و کسی به آدم حساب نمی کن. یعنی برای سر تبلیغات ما حکیم عمر خیامی رو داریم در نشابور، مردی که نظیرش هرگز نبوده. امامزاده محروق رو هم داریم. آقا ببینیم این امامزاده محروق چه کاره بوده، آقا این داستانش چه بوده، این فضیلتش چه بوده، چه کرده این برای گنبد و بارگاه و تشکیلات و اینها. خیام یک گوره مخروبهی بوده در کنار این امامزاده محروق. حالا بعد آمدن در عصر جدید میتی مرمتی کردن، یک کاری کردن و اینها. اینها ما رو از خودمان دزدیدند. یعنی سفاهت های ما، بی سوادی های ما، عوام و ناس ما، این بیچاره ها هرگز را درست و نادرست رو ندانستن. عوام چیکار کنید؟ یه عوام دیگه بابا. جنبش علمی شد، جنبش علمی شد، آدم های مثل بیرونی و خوارزمی و ابوسهل مسیحی پیدا شدن، حکیم عمر خیامی، اینا جنبش علمی شد. ناگهان دستگاه خلافت و عرض کنم که تشکیلات پادشاهی و همه اینها به جنبش در آمد که این جنبش علمی را از میان بردارن به جهت اینکه دین به مخاطره افتاد. چگونه این آقا میگوید که بعض این لغات و مصطلحات بوی غیر اسلام میدهد؟ گفتن هر کسی که ریاضی بخواند، هر کسی که نجوم بداند، اینها از دین بیرون میروند. این آدمای ملعونی مثل ابن سینا و رازی و اینها دشمنان اسلام بودند و ما بایستی که اساسا ریشه علم و معرفت و فلسفه رو از این سرزمین برکنیم و برکندن. یکی از خود ما مأمور کردن که مرد بسیار دانایی بود و مرد بسیار خائنی بود به نام ابو حامد امام محمد غزالی توسی با تشدید زه از توس، این آمد رفت شد دین نظامی بغداد. در اونجا آمد و از کنم کتاب نوشت، التحافت الفلاسفه، بله، و بعد اونجا فتوا داد که این فلسفه کفر است و فیلسوف کافر است. شما میدانید کشوری که دارای فلسفه نباشد و دارای فیلسوف نباشد یعنی کشور بیمغز. اون چه آمده مبناش ابتدا تفکر عمیق فلسفی بوده، بعد چیزهای دیگری از اون زاییده شد. در تمام این عرض کنم که جهان اسلام فلسفه رو تحریم کردن و حرام اعلام کردن. هنوزم حرام از فلسفه در این حوزه های جاهلانه فیضیه و نمیدونم حوزه خراسان و اصفهان و اینها که این آخوندها جمع میشن اونجا، این آدم های قشری سطحی نادان، اینها فلسفه رو تحریم کردن و این جنبش علمی رو از میون برداشتن به طوری که هیچ آدم بزرگی دیگه پیدا نشد. بعد از تحریم فلسفه به حدود قرن ششم اتفاق افتاده است این داستان. یه دست و پایی البته زمان مغول‌ها که اینا عقب نشسته بودن و عرض شد که دیگه زوری نداشتن مثل قدیم، یک دست و پایی زد خواجه نصیر طوسی برای بازسازی حکمت عقلی، اما کوشش یک نفر که نمیتواند که یک فرهنگی رو دوباره زنده بکند. اینها مشهور است که منشآت ابن سینا و ارسطو تدریس میکرد و میگفتن استاد قرآن درس نمیدید، گفتم کتاب عوام است پدر جان، اون رو بذارید عوام بخواند. آثار خواص کارهای حکیم ارسطو و حکیم ابن سینا و امثال اینهاست، منسوب است به او این سخن. اونم داشتن تکفیرش میکردن، چیزی نمونده بود در روزگار همون هلاکوخان مغول و اینها، تا ما میرسیم به روزگار عرض کنم که صفوی. گرچه روزگار صفوی روزگاری است که باز ایران ساخته شده است اینا، اما قوت گرفتن آخوندهای شیعه و از میون بردن علمای سنی که نبودن مقابل اینها بایستن، اینا هر چه دلشون خواست گفتن، هر مهملی که در عالم امکان هست از دهان اینا خارج شده و کتاباشون آمده.
اینا زیانهای بسیار سنگینی وارد کردن به فرهنگ این سرزمین. و دوره های بعد که البته دوره های گذرا بوده است، دوره نادرشاه افشار که دور روزگار شمشیر بوده، دوره کریم خان هم دوره خیلی کوتاهی بوده و دوره قاجار هاست که دوباره این آخوندها آمدن، اما نتوانستن جمیع عناصر ایرانی را از میان ببرند چون بر قدرت نبودن، در مرکز قدرت نبودن و اینها اون مایه توانمندی نداشتن که بتوانند. همه مقدمات را خدمت شما عرض کردم برای این است که بگویم امروز که همه توان مالی مملکت در دست این اهریمنان است، آدم خور، اینها در راستای اونچه اعراب نخستین نتوانستن انجام بدهن اینها دارن کوشش میکنن. هموطن، ما باید خیلی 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 به این مطلب توجه کنیم. یعنی کشور رو وارد یک نوع فرهنگ زدایی کردند. فرهنگ زدایی یعنی رنگ ایرانیش رو تا اونجایی که میشه باید کم بکنن و به اون رنگ عربی بدهن و رنگ همین چیزی که خودشون ساختن، همین رنگ گدایی شیعه‌گری. تمام نام بزرگان رو از این خیابان‌ها برداشتن. سخن بزرگان را از کتاب‌های درسی بچه‌ها برداشتن، حرف‌های لاطائل سطحی این سادات رو گذاشتن اونجا. آقا این کشور، آقا یک کشور قدیم است، چه بدهکاری داره به این اسخر و تقی و نقی؟ آقا بیان معلوم کنید، بیان آقا بدهکاری چقدر، پرداخت کنن یه صورت حساب بدن دیگه بابا. طرح بر این است که هیچ نقطه سالمی، هیچ ذهن سالمی در این مملکت نباشد که دلش برای این مملکت بسوزد و این اهریمنان رو معرفی بکنه. یک سره ما رو از خود بیگانه بکنند، حالا چه چیز بخوان جانشینش بکنند خود شما بهتر میدانید. چه کسانی؟ آدم مثل مصباح یزدی و اون جنتی و شما رو به ریش پرخون حبیب ابن مظاهر، اینا رو نگاه کنید ببینید سواد اینا و دانش اینها و نمیدونم معرفت اینها به امور جهان، ببینید تا چه حدیث اینا کی هستن، چه میگن، طلبشان چه چیزیست از این مردم. آیا از فسق و فجور و فساد و آدم کشی و جنایت و ستمگری آیا چیزی باقی مانده که اینا انجام ندادن؟ آیا نوعی در کتاب هست که در تئوری بوده باشد و اینها در عمل به انجام نرسانده باشند؟ در اروپا وضعیت به گونه دیگر شد. اروپایی های هوشمند، هر شبت که می دانید که در سر تا سر اروپا داستان فقط داستان مسیح بود و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. معرفت اون چه بود در جهان در این انجیل بود، یک کتابی وجود نداشت. گفتن هر چه در جهان هست و راه به جایی دارد در این کتاب هست، بقیهش هم باطل، باید بریزیم تو. هر کس آمد هر سخنی گفت که عقلی بود و راه به جایی داشت میکشتن. مشهور است بیشتر از 5500 تا 6000 نفر دانشمند فقط کشتن، نیزدچه ها انداختن. تا روزگار رنسانس، از اونجاست که کمال و جمال یونانی و رومی دل این اروپاییان را برده بود. خسته شدن از ظلمت و از تاریکی، از کنن که تعلیمات آخوند و کلیسا، خسته و بیزار شدن از این ظلمت. ما هم خسته و بیزاریم از این ظلمت. ما به کجا پناه ببریم؟ بایستی راهش رو خودمون پیدا کنیم. اونا پناه بردن به کمال جمال یونانیان، به مجسمه سازیشون، به هنرشون، به موسیقیشون، به فلسفه، به همه بزرگی هایی که یونانیان عرضه کردن و رومی ها. و دوران بازگشتی بوده و این کتاب ها به چه سرعتی منتشر می شد
و بین اروپاییان تقسیم میشد و بعد موضوع هنر آمد و اونچه هیومانیسم گفته میشود، یعنی انسان، مرکز توجه بودن انسان در این دستگاه خلقت و قطع دست در واقع ما بعد و طبیعه و این داستانهای دینی و مذهبی و اینها، آدمای بزرگی آمدند و حیثیتی برای این داستان باقی نگذاشتند. یعنی بزرگترین سخنی که در کار بود این رو میدونم به آسمان رفتن عیسی بود و معجزاتش بود. در واقع آدمهای آمدند مثل اشتراوس و دیگران که اینها آمدند و کتاب نوشتند در باب زندگی مسیح. چند نفر هستند اینها که تحقیقات کرد؟ فیلسوف های ماتریالیست آمدند و توضیحات کافی و وافی دادند که آقا اونچه اینها خدا میگویند اینها کمالات انسانی است که پرستیده میشه. در واقع خدا، خدا موهوم است، اینا یک توهم به نام خداست. اون چه پرستش میشه در این کلیساها کمالات انسانی است، یعنی همه صفات انسانی است که بر روی هم اینها جمع کردن اسمش گذاشتن خدا. باطل بودن عقاید علمی و در واقع کیهان شناخت مذهب و دین و اینها هم که داستانش هزار بار گفتم من اینجا خدمتتون راجع به منظومه شمسی و غیره و اینها، و توانستن یک طریقی یعنی شأن انسان رو حفظ بکنن و اونقدر هم عاقل بودن که گفتن آقا دین هم یک نوع عقیده است، آدم آزادی خواه که نمیاد با عقیده دشمنی بکنه، ما هم اینا رو آزاد میذاریم. کلیساها هیچ کدوم تخریب نشدن، اینا بعضی از شاهکارهای در واقع معماری اروپا بودن و هستن، اینا یک خشتش هم دست نخورد. من آقا شما بفرمایید برید تو این کلیساها تاجگذاری بکنید، حرف بزنید، روزهای یک شمه مردم رو بیارید، اخاذی و دزدی تا دلتون میخواد انجام بدین، تا اونجایی که مردم به شما میدن بگیرید بخورید، ما کاری به کار ندیم. اما شما بر سرنوشت مردم حاکم نخواهید بود، شما در راهبرد ممالک و سیاست ها هیچ دستی نخواهید داشت، این کار غیر قانونی است، اگر که وارد محله بشوید با قانون طرفید. دست اینها رو کوتاه کردن، این کاری است که ما باید انجام بدیم. شیخ و مولا تحمل شنیدن واژه سکولاریسم رو نداره، میگن آقا میخواد کفر رو بیاره اینجا، حیاهنداس میخوان یزید رو نمیدونم سنان ابن انس و اینا رو میخوان بیارن اینجا. ما آخوندهای پاکیزه، ذاکران حسین، مداحان رسول الله رو میخوان بردارن و دین رو از شما بگیرن. این دین و این شیعه گری دشمنی بزرگتر از این آخونده نداشته تا به امروز. حالا ببینیم شاید دشمنان بزرگتر در آینده پیدا شن. با درود بر شما هموطنان گرامی، صدای خانم هایده بوده. بله، بسیاری از هنرمندان ما دق کردن و مردن در غربت یا در وطن از دست این اهریمنان. یکی از کسانی که واقعا با آه و ناله و تأسف و حس فقدان شدید باید ازش نام برد مرحوم مشکاتیان بود که چه رنجی میکشید، این هنرمند بزرگ از دست اهریمنان. ما بایستی به بچه همون با آموزش بدیم که اینها اهریمن هست، اینها تجسم شیطان هستن. آخوندها، هر آخوندی جنایتکار و دروغگو و فاسد هست مگر عکسش ثابت بشه و فریبکار و مفتخار و مزاحم. دیدم به کسروی منتسب بود این داستان که گفته بود آقا یه روز تجسم کنی لوله کشا، آقا لوله کشا اعتصاب کن زندگی مختل میشه، آقا حلبی سازا زندگی مختل میشه، رفتگرا نیان سر کار
اداره برق، شما هر حرفه‌ای که میتوانید در واقع به ذهن بیاورید، اگر که اعتصاب کنن زندگی مختل میشه، جز آخوند. آخوند اگر اعتصاب کنه دنیا آباد میشه. چه نشاطی، چه زندگی خوبی خواهد بود بدون آخوند. بلفزول. خب عرض میکنم که اینجا من میخوام یک قطعی از رستم و سهراب برای شما بخوانم. ببینید وقتی میگوید از آن نامداران و گردن کشان که دادم سراسر از ایشان نشان، به چه معنیست؟ به چگونه این استاد بزرگ در شعاع نبوغ خارق العاده هنری چگونه توانسته این فرهنگ رو دوباره زنده بکنه و نامها رو دوباره زنده بکنه و این نامها رو در واقع در حالی از فضیلت ها و بزرگی ها و جوانمردی ها و دلاوری ها به بچه های ایران معرفی بکنه، بدون اینکه شعاری بده، بدون اینکه توهینی بکنه. عفیفترین قلم ها قلم فردوسی است. اینجا میدونید که گفتم خدمتتون ایرانی طوری بشه دیگه، حالی شده بود که اجدادتوی مشرمای بزدل ترسو بودن، دلاوری نمیدانستن، سپاهی نداشتن، پرچمی نداشتن، تشکیلاتی نداشتن، یه پرچم سیاه زشتی سر یه چماق کج بیریخت حتما زده بودن و میگذن سپاه اسلام آمد. این هم پرچماش. اینجا فیروزی پرچمهای ایران رو معرفی میکنه، دلاوران ایران رو که فراموش شده بودن، جاش سعد و سعید و خالد و علی و عرض می شود که انتر و امرؤ القیس و اینها عرض شود که نشسته بود. فرهنگ زدایی چگونه اتفاق می افته؟ خب من می خونم خدمتون از اون جایی که سهراب هجیر پسر گودرز رو که کوتوبال دژ سفید هست، نگهبان دژ سفید مرز ایران و توران هست، دستگیر کرده در میدان جنگ. حالا که نامه گجدهم رسیده است به کابوس، لشکرکشی کرده آمده، سپاهیان ایران آمدن و خیمه ها رو برافراشتن، هجیر را آورده بپرسه ببینه پدرش کجاست. جستجوگر پدرش هست. مقصود او از این سوالی که میکند یافتن پدرش هست. من از شاهنامه چاپ استاد دبیر سیاقی بزرگوار که همون چاپ ترنر ماکان عرض شود که انگلیسی است که به حدود سال 1800 و اندی در هندوستان تأسیس کرده و البته ابیات الحاقی هم دارد، هر شبت که خدمتتون میخونم. خب میفرماید چو خورشید برداشت زرین سپر. وحدت موضوع نباسی از دست بره. شاهنامه اثر حماسی است با تشبیهات غنایی و بزمی سقوط میکنه کتاب. این کار هرگز نکرده. خورشید رو میبینیم با احوال حماسی ظاهر میشه. زرین سپر برداشته، که خورشید برداشت زرین سپر، زمانه برآورد از چرخ سر. بپوشید سهراب خفتان جنگ، نشست از بره چرمه نیل رنگ. یکی تیغ هندی بودن در برش، یکی مقفر خسروی بر سرش. کمندی به فکراک بر، شست خم خمندر خم و رو کرده دو جم. به به، کمند هم دو جم بود، خمن در خمو رو کرده دو جم. کنایه از جدی بودن سهراب
در اون صبحی است که قرار است از هجیر سوال ها بکند. کمندی به فتراک بر، شست خم. شست خم یعنی بلندیش حدی بود که وقتی می پیچیده شد به سمت راست، در واقع پشت زین هست بسته می شد. حالا غربی ها قسمت راست جلو زین می بندن کمند رو، ایرانی ها مستی که پشت زین می بستن. 60 بار این کمند پیچیده شده بود. کمندی به فتراک بر، 60 خم. خمن در خم و رو کرده دژم. در واقع اینا مجازهای عقلی هست، اینا یک نوع در واقع دمیدن حیات در جسم مرده است، تشخیص، پرسونیفیکیشن به قول فرنگی ها. کمند میگوید حس کرده بود که امروز چه روزی است. بنابراین دژم بود، خشمگین بود کمند. کمندی به فتراک بر، 60 خم. خمن در خم و رو کرده دژم. بیامد یکی تون بالا گزید، به جایی که ایران سپه را بدید. حالا برز بالا هم گفتن، حالا امیدوارم که عمر ما کفاف بدهد به چاپ این کتاب. حالا که این داستان ها چی هست، این تفاوت ها چیست، حالا برز بالا یا تند بالا، واسه که ما مراجعه کنیم به کتاب ببینیم که چه میزان برز بالا به کار رفته شده تو شاهنامه یا تند بالا. شیب تندی رو انتخاب کرد جایی که مسلط بود به سپاه ایران. بفرمود تا رفت پیشش هجیر، بدو گفت تندی، بدو گفت کجی نیاید ز تیر. حالا باید صحبت بکنه، بس بره. میگوید به هر کار در پیشه کن راستی، چه خواهی که نگذاید کاستی. سخن هرچه پرسم همه راست گوی، به کجی مکن رای و چاره مجو. هرچه میپرسم راست بگو، کجی یعنی راه دروغ. زنیرو بود مرد را راستی، ز سستی کجی زاید و کاستی. چو خواهی که یابی رهایی ز من، سرفراز باشی به هر انجمن. از ایران هر آنچت بپرسم بگوی، متاب از ره راستی هیچ روی. اگر راست گفتی سراسر سخن، به پاداش نیکی بیابی زمن. این تصور که حالا چون در روزگار پهلوی نمیدونم سخن اینا بوده است، هرچی در شاهنامه هست همه اینچنین است، نه در روزگار فردوسی واژه سخن رایج بوده نزد او و نزد معاصران او. سخن حق، البته بیشتر سخن هست، اما نه که سخن ابدا نباشه. 7-8 مورد هست که سخن هست، چون با من و عرض کنم که لغاتی با این وضع هم قافیه شده است. حالا بمانم. سپارم به تو گنج آراسته، بیابی بسی خلعت و خواسته. وریدون که کجی بود رای تو، همون بند و زندان بود جای تو. چرا این داد پاسخ هجیرش که شاه ز من، هرچه پرسد ایران سپاه بگویم همه. هرچه دانم به دوی، به کجی چرا بایدم گفتگوی. نبینی جز از راستی پیشم، به کجی نیاید خود اندیشم. بگیتی به از راستی پیشه نیست، ز کجی بتر هیچ اندیشه نیست. این دو بیتم در شاهنامه خیلی قدیم من ندیدم. بدو گفت که از تو بپرسم همه، ز گردن کشان و ز شاخ و رمه. همه نامداران اون مرز را، چه گیو و چه توس و چه گودرز را. این نام همه گم شده بوده،
دیگه عرض کردم شده سعد و سعید و محمد و حسن و حسین و همه نامای عربی خلاصه. اشکالی هم نداره، در نام هیچ عیبی نیست، تصور غلط نکنید، مقصودم این است که نامهای ایرانی محو شده بوده. دلیران و گردان ایران زمین چو گستهم و چون گیو با آفرین، ز بهرام و از رستم نامدار، ز هر چت بپرسم به من برشمار، یکا یک نشانی به من برنمای، اگر سر به تن خواهی و جان به جای، سراپرده دیبه رنگ رنگ، به دو اندرون خیمه های پلنگ. یه خیمه رو آغاز کرد، سراپرده دیبه رنگ رنگ، دیبا یعنی ابریشم، سراپرده دیبه از رنگ رنگ نیست. دیدم بالا مصحح محترم یه جای پیدا کرد سراپرده دیبه از رنگ رنگ، چه دلیل داره آقا، چه چیز بیمعنیش، دیبه از رنگ رنگ، سراپرده دیبه رنگ رنگ، به دو اندرون خیمه های پلنگ، به پیش اندرون بسته صد ژنده پیل، یکی تخت پیروزه بر سان نیل، یکی زرد خورشید پیکر درفش، سرش ماه زرین غلافش بنفش، به قلب سپاه اندرون جای کیست، ز گردان ایران ورا نام چیست. خب پس پرچم اول رو فردوسی به ما معرفی کرد، پیکر زرین خورشید نقش پرچم بود، سرش ماه زرین غلافش بنفش، این شکل پرچم بوده. قصدی داشته استاد از این اتناب، قصد آموزش و گسترش فرهنگ داره این استاد. داستان حسین کرد اینجا گفته نمیشه، مطلب خیلی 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 جدی. بدو گفت کن شاه ایران بود، که بر درگهش پیل و شیران بود. مصحح محترم آورده است بدو گفت کن شاه ایران بود، به درگاه او پیل و شیران بود. بچه کلاس 3 در دستور زبان میدونن که این ضعف تألیف دارن. بدو گفت کن شاه ایران بود که بر درگهش، یعنی کسی دیگری ندارد. پیل و شیر نشانه پادشاه است و این پرچمی که دیدی، این که این مطلب رو کاملا اختصاصی میکند. اما خب قبل از اینکه دستور زبان فارسی رو بفهمیم، حالا میخوام شاهنامه تصحیح هم بکنیم. بدو گفت کن شاه ایران بود، که بر درگهش پیل و شیران بود. و از اون پس بدو گفت که از میمنه، از دست راست، سواران بسیار و پیل و بنه، سراپرده‌ای برکشیده سیاه، رده گردش اندر ستاده سپاه، به گردندرش خیمه زندازه بیش، پس پیش پیلان و شیران به پیش، زده پیش او پیل پیکر درفش، به نزدش سواران زرین کفش، چه باشد ز ایرانیان نام اوی، بگو تا کجا باشد آرام اوی. چنین گفت کن توس نوذر بود، درفشش کجا پیل پیکر بود. بعد از پادشاه نوبت رسید به توس نوذر که پهلوانان بزرگ، توس زرین کفش فرمانده سپاه ایران، و عرض کنم که پرچمش چه شکلی بود، توضیح داد نقش فیل روی پرچمش بود و سواران زرین کفش در اطرافش، سپهدار و از تخمه پادشاه، سرفراز و لشکرکش و کینخواه، ندارد ابا زخم و شیر تاو، بزرگان ز بیمش پذیرند ساو. باج و ساو یه معنی داره، از ترس او، از بیم و حشمت او، بزرگان به او باج میدن. در واقع بپرسید کن سرخ پرده سرا، یکی لشکری گشن پیشش به پا، یکی شیر پیکر درفش بنفش،
درفشان گوهر در میان درفش، پس پشتشندر سپاهی گران همه نیزداران و جوشنوران. که باشد به من نام او بازگوی، ز کژی میاور تباهی بروی. چون این گفت کن فر آزادگان سپهدار گودرز کشوادگان. خب یکی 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 این عظمت این پرچم ها و این رنگ و اون نظم سپاه و این پهلوانان با تبار و نژاد، فردوسی بزرگ داره معرفی میکند به خواننده. خواننده کیست؟ خواننده اون ایرانی است که فراموش کرده که اساسا در این مملکت شجاعتی بوده، اسب نژادی بوده، یا پهلوان بزرگی بوده، یا کارهای بزرگی انجام شده، یادش رفته بوده، فراموش کرده بوده. جز خانواده های بزرگان و دهاغین یا دهقانان، طبقی از بزرگان مملکت بودند و اونها هستند در واقع فرهنگ سازان اون دوره که پشتیبانی میکنن کارهای نظیر عرض بکنم که کاری که استاد توس کرده و به بهترین نحو و به زیباترین وجه یکی یکی این بازسازی شخصیت رو داره انجام میده و این غرور و این حیثیت رو داره باز بر میگردانه فردوسی با این توصیفاتی که ملاحظه کردید در ضمن در واقع توضیح محتوای داستان. چون این گفت کن فر آزادگان سپهدار گودرز کشوادگان. سپه کش بود گاه کینه دلیر، دو چل پور دارد چو پیل و چو شیر. کجا پیل با او نکوشد به جنگ، نه از دشت ببر و نه از که پلنگ. دگر گفت کن سبز پرده سرای، بزرگان ایران به پیشش به پا. یکی تخت پرمایه اندر میان، زده پیش او اختر کاویان. برو برنشسته یکی پهلوان، عوا فر و با سفت و یال گوان. از اون کس که بر پای پیشش بر است، نشسته به یک رش سرش برتر است. یکی باره پیشش به بالای او، نبینم همی اسب همتای او. به خود هر زمان برخروشد همی، تو گویی که دریا بجوشد همی. خب این اطنابی که در باب این شخصیت کرد در باب هیچ کدام نکرده بود، به جهتی که این رستم است با این تشکیلات و عظمت و اون اسب که در زین میجوشد به قول فردوسی، و اون مردی که نشسته و نشسته به یک رش سرش از بقیه پهلوانان بلندتر هست و چه این چنان هست و پیشش اختر کاویان هست، این اطناب خاص رستم هست. و پرده سرای سبز، پرده سرای رستم همواره سبز به نشانه نشاط و امید سبزه. میگه این کیست؟ وقت ما تمام شد. با سپاس از شما هموطنان بزرگوار، همزبانان هر جا که هستی، با درود به یکایک شما و سپاس از سپر و سپاس از جورا و همه شما که در سرتاسر گیتی نشستید و به حرفای ما گوش دارید. تا برنامه دیگر، درود بر شما جاوید.